white, سفید، black, سیاه، gray, خاکستری، red, قرمز، blue, آبی، green, سبز، yellow, زرد، orange, نارنجی، purple, بنفش، pink, صورتی، brown, قهوه‌ای، beige, بژ، tan, برنز، cream, کرم، ivory, آجی، gold, طلایی، silver, نقرهایی، bronze, برنزی، navy, سرمهایی، light blue, آبی روشن، dark blue, آبی تیره، turquoise, فیروزهایی، teal, سبزآبی، cyan, فیروزهای روشن، violet, بنفش روشن، lavender, استوخدوسی، magenta, ارغوانی، burgundy, زرشکی، maroon, عنابی، olive, زیتونی، سفید، white, سیاه، black, خاکستری، gray, قرمز، red, آبی، blue, سبز، green, زرد، yellow, نارنجی، orange, بنفش، purple, صورتی، pink, قهوه‌ای، brown, بژ، beige,
برنز. tan, کرم. cream, آجی. ivory, طلایی. gold, نقرهایی. silver, برنزی. bronze, سرمهایی. navy, آبی روشن. light blue, آبی تیره. dark blue, فیروزهایی. turquoise, سبزآبی. teal, فیروزهای روشن. cyan, بنفش روشن. violet, استوخدوسی. lavender, ارغوانی. magenta, زشکی. burgundy, عنابی. maroon, زیتونی. olive,